به نام خدا. علیرضا نصیرلو هستم. سلام عرض می کنم خدمت شما دوستان عزیز. خداوند رو سپاسگزارم که به من کمک کرد تا این فایل رو آماده کنم. در این فایل میخوام درباره موارد هوش مالی که در کتاب ثروتمندترین مرد بابل اومده صحبت کنم. در فایل قبلی ثروتمندترین مرد بابل 1 گفتم که داستان این کتاب چیه و اینکه بنسیر عرابه ساز فقیری که دوست داشت مثل آرکاد که از بچگی با هم بزرگ شده بودن خیلی ثروتمند بشه. آرکاد ثروتمندترین مرد بابل بوده. آقای جورج کلاسون این کتاب رو بعد از 1920 یا 1930 نوشته، ولی موارد هوش مالیش رو خیلی ها در جهان ازش استفاده کردن، مخصوصا افراد موفقی مثل آقای رابرت کیوساکی و آقای دونالد ترامپ. من 3 نکته از موارد هوش مالی این کتاب رو میگم. اگر ادامه دار بود این قضیه و لازم بود قسمت 3 این فایل رو هم آماده میکنم. مواردی که در هوش مالی هست مخصوصا در این کتاب فوق‌العاده ساده است دوستان، فوق‌العاده ساده، و شاید یکی از علتهایی که بیشتر انسانهای روی کره زمین ثروتمند نیستن و از لحاظ مالی مشکل دارن به خاطر اینه که این موارد خیلی ساده است. ذهن ما دوستان، خداوند ذهنمون رو پیچیده آفریده، یعنی طوری آفریده که از پیچیدگی های اتفاقات دور و برمون اذیت نمیشیم، آزرده نمیشیم. حرکت ماشین ها رو نگاه کنید، باد رو نگاه کنید، صدای پرندگان، صدای ماشین ها، هر چیزی رو که نگاه کنید برای ذهن پیچیده ما چیز عجیب غریبی نیست، چون خداوند ساختار ذهن ما رو پیچیده قرار داده. و وقتی مسائل هوش مالی رو به صورت خیلی ساده مطرح میکنیم برامون جای تعجب داره. مگه میشه انقدر این مسائل ساده باشه و رعایت کردنش ما رو ثروتمند کنه؟ ولی واقعا همینطوره دوستان. رعایت کردن همین مسائل ساده است و موارد ساده است که ما رو ثروتمند میکنه. یعنی اگر فردی بیاد و بگه که من کاری میکنم شما یک شبه ثروتمند بشید، این رو بیشتر قبول میکنید تا اینکه بیاد و در این کتاب گفته بشه که 5 سال 10 سال 1/10 از درآمدت رو پس انداز کن. اولین موردیه که آرکاد به بنسیر میگه، 1/10 از درآمدت رو پس انداز کن اگر کارگر یا کارمندی، و اگر شغل آزاد داری از درآمدها 1/10 یا بیشتر. و وقتی مورد دوم، و وقتی به مبلغ قابل توجهی رسید پس سرمایه گذاری کن. اگر شما همین 2 نکته رو رعایت کنین، همین 2 مورد هوش مالی رو، از بیش از 50-60% انسان‌های روی کره زمین جلوتر هستین. چون اولا ساختار ذهنیتون که مقاومت میکنه در برابر مسائل خیلی ساده رو میشکنید، و دوم اینکه عادت میکنید به پسنداز کردن و سرمایه گذاری کردن. وقتی با کمترین پول شروع کردی پسنداز کردن و بعد از 5 سال 10 سال مبلغ قابل توجهی شد، حتی لازم نیست خیلی درگیر این باشی که چجوری سرمایه گذاری کنی. اگر دنبال سرمایه گذاری باشی، جهان سرمایه گذاری های خیلی خوبی رو بهت پیشنهاد میکنه و میتونی اون سرمایه گذاری ها رو انجام بدی، به شرط اینکه اون سرمایه گذاری ها رو بفهمی، نه اینکه دیگران به تو پیشنهاد کنن، خودت باید برسی. مورد سومی که در این کتاب گفته و فوق‌العاده مورد هوش مالی خوبی هست اینه که یه خونه شخصی از خودت داشته باش. دوستان، داشتن یک خونه شخصی هزینه بالایی داره و شاید بگین از لحاظ هوش مالی کار خیلی خوبی نیست، ولی علتهای مختلفی داره که جورج کلاسون از زبان آرکاد به بنسیر میگه از خودت یک خونه شخصی داشته باش. در تقریبا تمام کشورهای جهان هزینه مسکن فوق‌العاده بالاست. میخواد اون شهر تهران باشه، نیویورک باشه، پاریس باشه، هر شهری رو شما حساب کنید، هر کشوری رو شما حساب کنید، هزینه مسکن فوق‌العاده بالاست، چه بخواید اون رو اجاره کنید چه بخواید اون رو بخرید.
وقتی یه خونه شخصی از خودت داری، خیالت راحت، هر سال جابجا نمیشی، با صاحبخونه‌های مختلف درگیر نمیشی، وسایلت سالم میمونه. و بزرگترین ویژگی که داشتن یه خونه شخصی داره اینه که در کمال آرامش میتونی در مسائل مالیت پیشرفت کنی. یعنی اگر یه خونه شخصی داشته باشی، بهتر میتونی از لحاظ مالی پیشرفت کنی تا اینکه خونه شخصی نداشته باشی و فکرت و سرمایت درگیر یه خونه‌ای باشی که اجاره‌ایه و هزینه بالایی سالیانه بابت اجاره پرداخت کنی. پس مورد سوم، مورد هوش مالی که در این کتاب بررسی میشه اینه که یه خونه شخصی از خودت داشته باش. داشتن خونه شخصی میتونه فکرت رو آروم کنه و آزاد کنه تا در مسائل مالی بیشتر و بیشتر پیشرفت کنید. از اینکه به این فایل توجه کردید بسیار سپاسگزارم. امیدوارم در پناه خداوند سلامت و پرروزی باشید. خدا نگهدار.